باید اینو اصلا این صبح جلوش نکنیم اصلا همین الان ایمان که گفتیم میتونه پرداختیم گفت بشی لازم باشه میرم باید فهمیدی سای داره اصلا سای همه دیدی کی لا كان خميرة عم بيجي تراجع بس أخي بتسوي شيء تراجع دیوونه آره الان دارم میخوام که اون جیمی آدم اطلاعات آفرینه میده تمام کارو میگن الان دیگه باشه یه درخواست دارم نیمو همین زمان خیلی جوری من فالو پیل پیل میگم اما خیلی بابا خشو وزی خشو پیل من اصلا پیل نمیخوام فبس میشه پیل نمیخوام باشه پیل خمابی میخوام اما پلان نومده وقتی دارم آزمایش قدم استثنان خیلی دیر شد Ahmet. Ne? Tabii ya. Zauważ masz co robi? Hastayım mı go? Ama duydur gitse. با چند مشکل پیدا میشه خدیجه خدیجه باز کار ندارم
خدیجه کارت دارم تو در باز کن تو اخوان حرف رو بشنیم تو کارت دارم تیلی از در باز کن تو بیا سر کار در خوب چی ناس خجری خود کلام دون آراده ايش ابوخا؟ انا راضنكم عمران انت دوشتو خب؟ وقتی دوشتو آزمایش رو برو نشون خیلی همین نوبت بیام بعد دکتر واسه آزمایش که بعد بنگو بچه سالمه یعنی سر دینا بچه کلان سالمه بچه سالمه یادم بعد باید راتار ماهی خسر ساله گو بچه سالمه هیچ مشکلی هم نه هستن اما چه بشه یادم بعد ولی چه قناعانه اما خیلی نامردی بعد واکنش چه می‌جاست چه نیست یعنی واقعا اگه سالمه تو بچه سالمه هیچ مشکلی هم نداره فقط باید خیلی مواظب بود که زیاد تکبل شانس بود دیگه با این ضربه چه خردی که هیچ چیز نمیگه که خیلی شانس آورد دیگه فقط باید خیلی مواظب بود مثلا نه باید تکون بخری نه باید زوره چی بزنی خلاصه که با فعلا استراحت کنید تا آزمایش بعدی نشه دوباره میشه چند وقت دیگه با آزمایش بعدی نمیشه بعد آزمایش تمام هیچ چیز که سالم خلاص تو آرزو کنید خدا رو شکر خدا رو شکر سالمی خدا رو شکر به نظر از آرزو نتیمش کنیم وقتی آزمایش نتیمش کنیم یا وقت نفهمه من کاری که الان دست پایین فقط باید نفهمیم که تا آزمایش مثلا این موقع که بچه چه مشکلی ناشته سالمی الان فقط تایتل واسه این موضوع نباید چیز کنه سش بونجی چه اتفاقی هست چه اتفاقی هست اگه قبول نکنه با درخواست لا نتیمش کنیم آقا من یه لحظه این پیامو نگاه میکنی؟ پیام سر یکی از بینندگان دیشب داشت به من پیامی داد خب بعد ایشون میگفت که تمام این اتفاقات به خاطر حضور خدیجه است خدیجه مقصر است ایشون فکر میکنه که آرزو حقش نیست اینطوری از این زندگی اخراج بشه و بره بیرون پیاماشون رو کامل بخونی خودتون داخل واتساپ آره بود فکرات
بابت چه موضوعی گفتن؟ همین موضوعی که آرزو رو از خونه بیرون کردین میخواین طلاقش بدین اینا. به هر حال نظر شخصشونه، ما بهش احترام میذاریم، ولی خدا شاهده. باید یعنی آرزو ما دیگه خسته کرده بود، واقعا مجبور بودیم. بینندیات خالان فقط یه قسمت از زندگی ما رو دارن میبینن. خب یه قسمت بیشتر از زندگی ما رو میبینه، ولی واقعا ما داخل طول شبانه روز شاید کلا یه ساعت آقا شما به این فیلم بترین از ما بجاره، ولی اون رو نمیدونم مثلا داخل زندگی ما چی گذره چه نگذره. علی چی هم مثلا دارن خریدن قضاوت که نه چی خریدن مقصری دونه اینو هم بتونه یه روز یه نفرش بتونه یه ساعت با آرزو سرکنی، یه ساعتونه سرکنه خدا اصلا بگم سوسی تو اصلا نیو طور نیو باید دوار زندگی کنی. اصلا ما نشستیم الچی خشاخشی ها جیری ندای خریزه اخیمون کار کنیم الچی ها جیرم موید این کار خیلی بکنیم الچی جیرم موید. الان منو به چه دلیلی یا منطقی نو ایگان آقا تقصیر خدیجه چه آرزو یه همه نونو بلاساشون باید سون اصلا خدیجه یه درصد مقصر نیست. منو الان تو از چه لحاظ با چه منطقی حرف بزنید نونو بگی شما ترسین یه روز با آرزو زندگی کنن هر چی خواستم بهش میدون. نه آرزو معلوم نیست شما یه سال بیشتر از فیلم ایمانو نمیبینه بقیه خیلی نمیبینه چون بلای سری ما بره آرزو. فراست باعث همه مشکلات ما واقعا. آرزو هم با تشیه و فراست و گوش دادن و حرف فراست اومده داخل زندگی ما همه تونه به هم ریخته. از اولش معلوم بود که آرزو حرف فراست گوشیده هیچ اهمیتی را میرش نمیده. به خاطر همین چون احمد اصلا هیچ وقت توجهش نچید. من روز اول که آرزو میری بهش گفتم آرزو الان بخیر گوشت رفتار فراست یا حرف فراست بی اصلا من زندگی میتونم با زندگی گوشم نجه اون گوشت فراست و بی فراست تا زنده نازاش الانم چوبش خوش خرد. اون واسه منطقی اون مقصر خدیجه یا تقصیر خدیجه چه آرزوی بدبخت بود شما نونی آرزو چه بلاری نون به سری ما برسید. احمد نظر شخصشونه. خواهش کنم بیننده شما برین از اول فیلم رو تماشا کنین ببینین از چه لحاظی مقصر منم. چرا همین نظر شما مهم است ما واقعا بهش احترام میزنیم. حالا هر طور رو بیره شما برین تمام فیلم رو نگاه کنین ببینم مقصر چیه. حالا هم نظرشون اینه تاریخ نیست. در ضمن مثلا آقای اپراتور ما اصلا علاقه آنتران رو آرزونا هیچ علاقه اصلا ماش نه چی دیگه نه دیگه ندارم چیه چیه کجا نمیتونی با چی خیرو چی خیر چه دیگه دگاتی یادی بری بیشتر نیستی خواهش من سرچ فقط داره به حرف خدیجه گوشی کنی. ایگم چی یاد گیری؟ اصلا میری چه کنی؟ من هم تماقی چه شد چی چه نمابی چی یاد گیری؟ اومد قشنگ باید حرف زد تو سیزه اول به حرف خدیجه گوشی کنی. ایگم من خیلی خواب بدبختت کنه. الان سیم فاز نصیحت بردار سیم نمیگی یه منو تیگم من بنده کن تا موقعی که کارت قشنگ فکر اندام نمیخوابه میری چه کنی؟ من قشنگ باید حرف خیلی یه احمق دروغگوه بعد شخم اصلا هیچ بلایی مثلا خدیجه نبرد خدیجه خوش الی بچه‌ش آسیدی تقصیر خشه خوش این بلا مثلا خشه و هیچ کاری باش نکرد. نه ایگم خود تو تا موقعی که میلیون سالمی وقتی من رفتم سر سیمسون ایگم هیچ کاری با خدیجه نکردم. الان اما خدیجه خوش بود. سیم توضیح من از تو خدیجه وقتی داخل متش میوم هیچ الان من فقط یه داد زدم اون خدیجه خوش واسه بله بچه‌ش آسیب تقصیر الان داد زدم من چرا الان چی میگو؟ الان وقتی قشنگ میگم هیچ کاری نکردم. لا لك ما قاعد اصلا بتاعي شصافه امزي قيافه احمد خاطر سره ما تيجي فقط این به حرفات خدیجه گوش بدی. الان وما تيجي وما خلينا نصيحت کنی خیلی خیلی میخوام نصیحت کنیم بعد گفتم و فکر و حرفی که ازم باباشو فکر کنی ببینی بهتیگم الان من فاز نصیحت سیمونه جینم بود کوکار درست کوکار اشتباهی من روز اول حرف ولی همه چی متزم چپ تو ما باید صحبت کنم خدیجه هی گوتی داره ایخواست زندگی تا خراب کنه من بی آقا من حرف میام نگوشم من راه ما بچه‌ها چه بخواد گولم ما بچه‌ها چه بخواد گولم من بچه‌ها چه بخواد گوشی کنه
روزا تمام گونی خبری با فراست حرف بزنی باش بگردی و سنگی گوشم جرافتی چی فراسات من میگم گوشم جرافتی اون کار حالا دیر نبودی بیا برای بیش که نه اصلا تنه نیخوام علاقه ده اصلا بعد نه بخوای دیر رو بدیم اصلا نگم نه تنه ایخوام نه علاقه ادامه که بخوام باز اون نه بخوام باز زنده ام درست کنم حرفا بعضیام شرط شروط من نهام سید یا باشه قبولی کنی یا باشه قبول کنی برای گفتم که برا میگی زانی را میدانی نه خب گفتم فراسر اون متعدد از نظر پلیس لازم انتظار بده سر یه زانی را حاجت تشکیل رو همین جواب باشه رو صبح اصلا کنن جواب باشه چه صبح صبحی اصلا دونی چه میگه بچه خدیجه بی این رفته خبر داری باید چیه یا نه اصلا چی گفتم دونی خدیجه چه حالی داره تقصیر بده بخشم یه رفت تقصیر بده تقصیر چی خیلی خوشحال بله سری به حق شد خوش تقصیر علاقه بچه بشیده نه من اصلا علاقه بدم سوال بگم بشه دیگه بشیده رخته اما سکت خب بذار آقا من حرف نمیزنم من حرف نمیزنم نخوام خب بگو حرف نمیزنم گوش و دیگه سیتر هم حرف گوش کنی سیتر هم حرف بدون گوش تیگم بدون تیگم بشه تیگم داره قیافه احمق واسه بیننده دیگه اون تقصیر هریمه اساسا که دیونه ای تو فتحسين شي تقصي خدزي هل اتفاق ميهوني وش هر غلط میشه الان خیلی من نصیحت میشه حرف قضا گوش میجرم دیگه میفهمی الان دیر نبودی الان دیر نبودی دیرسه نبودی دیگه خیلی خواست زنده کاری که باید بچردین چه داره تموم شده الان در مخکنش سنان تو بخیر نصیحت کنی من حرف من وضعیتم شرط ما هم سید نامه کار گذاشت بخیر نصیحت کنی واسه کنی میگم من دیگه موقعی که با به کار فکر کردی فکر نکردی الان چه دقیقه 92 بخیر فکر کنی از این خبرا نیست فکر تخدی دونی متره خاصه همین الان اصلا علاقه به تو قشنگ زنده قشنگ زادی خیلی رو بدن کامرا خدی دونی خیلی زنده مونه خراب شد اینا خود دیگه تنها عامل بدبخت زندگی ما خدیجه الان هم گروه از این که میکنه به سرات فقط کمت گرد اون یه ثانیه میخوام ببینیم یه ثانیه هم میخوام ببینیم دیگه هیچ زانی رامو هیچ زانی رام میره تاکید که بعد گفتن شرط تاکید هم مشخص کنه شرط هر چیزی نام تو سید الان خیلی بت معلمی دادن پلیس باید چت بسته بردار بره تو بحث پلیس لچیاری بستن سیتر دارم اتفاقی چی میونه واسه هر چی نقشه هر چی شر همیشه ترتی سیمو تو زندگی میره خراب شدی بسی با خیزمش پشت خدیجه درومی و رختش آن نفهم توی آن نفهم و تیگان سهرختیو شب کار شدی بس نبی اصلا نیست کاری خیلی خیافت بعد دست برو نگاه الان اومدی چی الان اومدی چی اومدی سیتse دیگه این خامه زده مونه این خامه چه میخوای این خامه من نمیخوام من اصلا علاقه ندارم خیلی بویته غلط شد باید بخیر بشه تیگم نزومم ببینیم الان تیگم بشه اصلا گم نزدیک من تو چیه و او بلاد سشو بدینم قلت اضافه میکنی چی خدای چه صافه چه قلت اضافه کنی تا کی چی نیستی اصلا بشه تیگم من دیگم بشینم من دیگم بشین چه صافه خلیزه گوتی زد چه تا ایسا تیگم راهنمایی کنی کارت داد از من راهنمایی کنی بکش کارت داد از خیلی راهنمایی کنی تو ها چه کارت داد خیلی راهنمایی کنی برقاب قیافش من حرف من نزیرم من همت من نگفتم آقا چیزی نیخی بفهمید من نیخوامت علاقه بردارم نه نیخوام اما اگر نیخوای ما شرط من همسی قبول کنه بکنش از سلام نیخوای واسه زنگ پلیس نیفهم من شرط من همت من همسی دوباره بلی که کارم میتونه دوست دارم میتونه نیخوام برام رخته سیکون الان اصلا به حرف زن با تو فایده نداره هر چه دیگه واسه حرف بزن
هرچی هر روز خودی خود نخیسی زنده بونه قشنگ بسازی بسی با قیده این چیزی میخوای عیاز عیاز این توافقی پیشنا باید بعدی امضا باید امضا بخونش کن باید امضاش کن یا خود کار امضاش میکنی تمام با امضاش کنی هر دوت امضاش کنی با آقای اپراتور Mecletsene yok. Gitsene. Sıtını. Abi Çok sana Netsene. Bukhuneş netsene. ليش خديجه ما رمينا Sofrat. يا غاب بشم Rechtes. Tişört taksiyim. Hop bıkışım tamam. Aşklar. Tamam خیلی خوب کنی بدم. کوه چی خونه داد اون چی خونه داد بذار بعد رسالت دارم نشون. شما باید نسا برابر اما اومد با صحبت کنم اومد با حرف زدن زبانی برای رخته بس یه دفعه من عکس نوشته بس یه تونه همش نسته باید یه تونه برداشت رو بده مسی چه خیلی طلاق توافقی انجام بدی بالاخره باید همین کار انجام بدی باز دقیقه تا صحبت کنیم این ایگان سوید که باید حرف مزیدیم سیگا تو همه تی دودی هر کاری همه تو وقتی با من تهمت زدی یه نخ تو بده مخصوصی خدیجه مخصوصا تو نزدی همه تو دروغه همه تو دروغه حرف تو اصلا بعدش هم بعد ازش طلاق توافقی انجام بدی یه دقیقه نمیشه سی محکم کاری چون بعدش اینا رو شکایت کنی چون ما بساتون آسیب زدیم بیه و شکایت نمیبینه بویم زندان با هر دونه امضا کنیم خب در حالی که تو باید درخواست طلاق امضا کنی خب باشه میرا امضاش کن خب ایشا این امضایی که چون بعد شکایت باز کار ندارم درخواست طلاق توافقی خطی به دادگاه و امضا خمیام دادگاه ایشا با یه سال آرزو الان دارم به تیگه ما سکون فکر حرفه تو امضاش کنی ها امضاش کنم تو قشنگ تبین امضا کردی بیا قبلش بعدش بیا و شکایت کنی چون ما آسیب واسه تو زایامون بویم زندو سکو سیتی گوز بدی بینی چی باید کار کنیم آقا برادر تمام امضاش آیا برادر امضا قشنگ امضاش کنیم ایتوار علی مثلا برای امضاش کن آیا برادر شما قشنگ امضاش که عوضی درست کن آرزو الان دو میخوای هیچ تای آجی میاد در قاتل توافق نده تمام کاره رو ببینم الان بهتیگم باشه یه درخواست دارم نیمو همین سازون خیلی دوری من خانواده تیدان داشتم و میز ربطی با نداره خاطر پراسه قشنگ من هیچ کاری خب. بره جا بودم رقم بگویید با کنه یک سوم میدیم و بند چیزه بهم باید تو جا میگه وقتی در قاتل توافق بیره ببسید باید بودیم اما بذار سکون واقعا میرم حق شبای خودشو بریش من همیشه من نخواستم بعد بخشم فقط یک سوم شه باید تو هیچ جا زندگی نرم تو حق زندگی آرزو حق چند زندگی حق نبی بین همین نام تو هیدت خب بدم فکر نکنم نه من کارت انجام میدم زیرا فکر کنم امضا چی انجام بدیم ها. گوده گم برو سرا دوباره خون زنگ زدم گفتم نخیتی هیچ جا نده برو سرا برو سرا برو سرا برو سرا فکر نکنم نه چیکار برو سرا خب آقا خواهر شروع بوی سرا دنی خاطر هیچ کار میهونه نه نکن بیا برو اول دامنی ایدیالت میاد سلام فکر میکنم دوباره سچینت من میره پیرانی دوباره سرا بشین من خیلی غلطی کنی اما به نظر واقعا باشه نیست هم از مدین بریش واقعا هم که نداره راستی باشد زمینی نوشته بود پراتوکل نمی‌تونه ناموسه درایی جیر چیلی ما در خاطر طلاق دومی خواهم موافقت کنیم خب بعد دوباره نخمیریمش پرداخت کنیم دوباره تو نقشه دیتینی علم شنجی رو پاک نمی‌تونه معاملش مونده منم با تو موافقم چون که الان این شرایط پیش اومده آرزو دیگه تا این مرز طلاق اومده نباید فرصت سوزی کنیم باید یه جوری راضیش الان باش اوکی بدین که از اینجا بره بعد در مورد این پول هم با هم دیگه مشورت میکنیم بالاخره از یه راه تهیه‌اش میکنیم دیگه یه سوم میلیش فکر کنم تقریبا یه 150 میلیونی میشه اره خیلی پیلو چه نیست 50 میلیون تو اصول خاصی بود 500 میلیون بودی ولی الان اصلا خیلی همون 150 میلیون من کمی پی
من میخوام برم سکار. مجبوریم. احمد طلا توافقی نگیری اصلا شما هیچ مهریه بهش ندید. نه دونو قبول خانم مهریه حق زن خودیه. الان خب اون بس همین نیست. 50 میلیون از کوی بیاریم مثلا چون پیل نیست. الان بخوای برای سرکار هر تا چه بخوای برای سرکار چمش بخوای بگم تهش هم مایی 30 میلیون چطور بخوای در بیاری حداقل 5 ماه طولی چه تا بخوای مهریه شد. آرزو من اومد با بس کنم دفت چه سر بدبخت بیچارم خوبه بخون زخرم سعی چی بدبخت بیچاره ها؟ چی بدبخت بیچاره؟ آرزو بسته میخوام با زخ کنم بشین کاسی توضیح بشین آرزو شرطی توی بیچ یک سوم از ملیت پرداخت باید اینو ها ببین اگه احمد به خوش بیده اصلا پرداختش نمیشه چی حقیقت نبی سرقانه باید برم کن فقط به خاطر چی دیدم سیتی خب آرزو تو چند بلاوز احمد نواردی چرا چه زندگی خراب چه تبی هر چی بلاوی تو واسه شو ببین هر چی نقشه تو چه شیستیشه بذار حرف من بزنم سکن و شرطی ما یک سوم از ملیت این چه برای گوش فگم که میگیره نه تو یه سوم بیارم باش آرزو صبح بیام تا فراست اومده تو اومدی ها هر چی بس رفت انا مثلا میاد شو ببینم بدین بیارم یک سوم رو میارم هر کار با بدیم ما ملیت باید میدونم ولی اصلا این صبح جورش نکنیم از همین الان ایما چه گفتی ملیت نپرداختیم گم تو بودی که نیره و سلام بشی دوما بقلم سلام لازم بخم میارم برخته هم بگی دوما بقلم سلام سعی دمه اوسیرم روزی ناز زبانی برد دو طرف بعد مرا دوباره همون به دست سکم میکنند که زبانی سعی همه تو دروی کنی سلام دادم کرخ میارم ام به هیچ جا میارم اصلا خیلی تو گوچی هیچ جا میارم جیمونه بسته ده بیمونه سلام آقا هیچ جا اصلا خیلی بگوزم میارم آرزو عجل سکن مهریت خیلی بقیم سلام از همین الان ما بقیم سلام من حرف الموعد نزدم خب حرف الموعد الان ایدی میارم ما خب با آیا پراتور صحبت کنم الان نمیشه تگم کنم صدا نمیمونه بود همه نمیمونه یه نفر میشتاق صافه باجه ما ببینا ببین شما بنجت خوب کاره چند روز ایدی نبی آسایش داشتیم قشنگ 5 دقیقه همونی تو منتی عوضی دیوونه دبره آرزو بسته ده بره سیکون اینا خباب بگید نبی سیکون از این بعد پی بناری میتونی وقتی یک سمیری آمده از این وقتی رفتی داخل دادگاه و سیایدت میخواه همین الان باید بریم همین الان باید بریم با همین الان جانی را تا میریم و نیم جانی را دیدی برای میرجعت میام همین جا ولی آشا میکاستم باید جانی همین شد تا میریم یا آبرومونه ما همسر کنم برای سیدی که دسته کو خسته کو خزارن وقتی که یه استرات قبالا پیلن همسایت نشناسنده بشناسم بهتر اسم خطانه زن من نمیدیم آقا تو باید تو بیا داخل دادگاه اگر مهریت پرداخت نشه باید بیا نمیخوام اصلا هیچ وقت یه چه زور خود نظام هیچ زانیه برای من همین جامعه تا صبح میشو چه برای این دادگاه مهریه ما بگیم ریختش هیچکنه خیلی زرنجه تیه چی حق نوری پیل بینی بگیده تا اما خیلی بابا خشو و زیو خشو پیل میرم من اصلا پیلت نمیخوام و مثل می هیچ پیلت نمیخوام باشه پیل خما بینی میخوام باید برای باغ خیلی زیو اما خشو پیل میره بره و مثل هیچ پیلت اصلا نیخوام نه بابا شو که مچ کنی فقط بدون تو بشو که مچ ری سیتی گم